مرحبا ای نوجوان جشن فراغت تان حبیب الله خوش زبان حبیب الله خوش زبان لیسه نادم قیصر شده چراغان همه هستند شادمان لیسه نادم قیصر شده چراغان همه هستند شادمان مرحبا ای نوجوان جشن فراغت تان حبیب الله خوش زبان حبیب الله خوش زبان لیسه نادم قیصر شده چراغان همه هستند شادمان لیسه نادم قیصر شده چراغان همه هستند شادمان فارغ تحصیل شدی ای عزیز و خوش لقا تبریک بادا بر شما زحمت کشید شما ای گل فاک صفا حبیب الله خوش نما زحمت کشید شما ای گل فاک صفا حبیب الله خوش نما هستی تو گل صفا محبوب رب العلا محمد جان زیبا هستی تو گل صفا محبوب رب العلا محمد جان زیبا مرحبا ای نوجوان جشن فراغت تان حبیب الله خوش زبان حبیب الله خوش زبان لیسه نادم قیصر شده چراغان همه هستند شادمان لیسه نادم قیصر شده چراغان همه هستند شادمان هر دم کنم من بیان وصف تو را ای جوان بلبل باغ بستان حبیب الله نوجوان فارغ شده این زمان ای رفیق مهربان حبیب الله نوجوان فارغ شده این زمان ای رفیق مهربان مشهور هستی نازنین محمد مهجبین ای تو گل یاسمین تبریک گویم بهر تان فارغ تحسین
سلطان محمدی با خندان تبریک گویم بهرتان فارغ تحصیلتان محمدی با خندان مرحبا ای نوجوان جشن فراغتتان حبیب الله خوش زبان حبیب الله خوش زبان لیس نادم قیصر شده چراغان همه هستند شادمان لیس نادم قیصر شده چراغان همه هستند شادمان آن دم دیدار تو ام جست جای تو منم ای رفیقی عزیزم حبیب الله جان گلم هستی تو قدر دانم محمدی جان دلم حبیب الله جان گلم هستی تو قدر دانم محمدی جان دلم حافظ محمد جان وصفتان کرده بیان خادم دین قرآن حافظ محمد جان وصفتان کرده بیان خادم دین قرآن خدا حفظتان کند بر تو ای ماه تابان ای عزیز و خوش بیان خدا حفظتان کند بر تو ای ماه تابان ای عزیز و خوش بیان مرحبا ای نوجوان جشن فراغتتان حبیب الله خوش زبان حبیب الله خوش زبان لیس نادم قیصر شده چراغان همه هستند شادمان لیس نادم قیصر شده چراغان همه هستند شادمان مرحبا ای نوجوان جشن فراغتتان حبیب الله خوش زبان حبیب الله خوش زبان لیس نادم قیصر شده چراغان همه هستند شادمان لیس نادم قیصر شده چراغان همه هستند شادمان
برادران گرامی، این ترانه زیبا و رنگین به وصف فارغین تحصیل به تعداد 42 تن از شاگردان مکتب لیسه نادم قیصاری سروده شد. به فرمایش آمر معارف الحاج مولوی صاحب سعد محمد سعید و مدیر مکتب حاجی صاحب رحمت الله، سر معلم صاحب سید محمد هارون و استاد محترم کمال الدین سیزگین و با همراه دیگر استادانشان. ترتیب کننده حبیب الله جان محمدی. شعر و صدا از حافظ محمدی دلسوز قیصاری. ضبط و ریکارد الماس دیجیتال اسلامی استودیو فاریاب ولایت.